سلام، من آرش آروینم و امروز میخوام یک بخشی از قصه یونیماگ رو براتون تعریف کنم. یونیماگی به اسم دریا. بریم عقب. آقای هوتن هاشمی، یه آقای بد اخلاق، من خیلی دوستش دارم و ازش همیشه چیزای جدید یاد گرفتم. هوتن مدیر یکی از بزرگترین شرکت‌های برگزار کننده رویدادهای تبلیغاتیه. امیدوارم درست گفته باشم. هوتن چند سال پیش میاد یه یونیماگ میخره و اینو تبدیلش میکنه به دک دیجی، یعنی محل قرار گرفتن دیجی. یک اتاقی درست میکنن پشت ماشین که این به کمک 4 تا جک پنوماتیک سقفش میره بالا، درا باز میشن و دیجی وای میسه. توی رویدادهای ورزشیشون، رویدادهای تبلیغاتی ورزشی، دیجی از اینجا موزیک پلی می‌کرد. چه شکلی؟ مثلا گرد همایی خودروهای کلاسیک مرسدس بنز. اونجا این یونیماگ میومد و قسمت دیجی رو به عهده داشت و عقبش باز میشد و موزیک پلی می‌کرد. امسال شرایطش پیش اومد که من این ماشین رو از هوتن بخرم و خیلی خوشحالم بابت این ماجرا. اول به خاطر اینکه یه ماشین باحال به من داد، دو اینکه دوستی من و هوتن که چندین سال بود به واسطه معامله این ماشین صمیمیتر شد و به من اجازه اینو داد که بیشتر از هوتن یاد بگیرم. خلاصه ما این اتاق عقب به دردمون نمیخورد و من تو ذهنم یک اتاقی رو طراحی کردم که فضای حدوداً 3.5 متر داشت که اینا فقط تو رویاهای من بود و به کمک 4 تا جک خیلی راحت میشد از ماشین جداش کرد. دلیلم واسه اینکه 4 تا جک کنار ماشین میخواستم چی بود؟ فرض کن من میرم مثلا کویر، توی کویر اتاقم رو پیاده میکنم، یکی از دوستام توی رملا گیر کرده، میرم ماشین اون رو نجات میدم و برمیگردم و کمپم سر جاش مونده. یا مثلا میخوام اتاقم رو یه جایی بذارم، فرض کن یه مثال دیگه واسهتون بزنم، ما رفتیم کمک به سیل‌زده‌های خوزستان، اونجا کمپمو میذارم، ماشینم که اتاق پشتش نیست تبدیل میشه به یه وانت و هر چقدر دوست دارم میتونم توش بار بزنم و برم کمک به سیل‌زده‌ها. این چیزی بود که تو ذهن من. حالا اومدیم با مهندسا صحبت کردیم و به این نتیجه رسیدیم که خب قابل اجراست، فقط احتیاج به برنامه‌ریزی زمانی برای طراحی مهندسی داره. تمام جزئیات رو اجرا کردیم و اینکه شاسی این ماشین به خاطر اینکه این چرخ‌ها خیلی ممکنه بازی بکنن، این شاسی باید قابلیت جابجایی داشته باشه. یعنی مثل شاسی بقیه کامیونا نیست که آهنا رو بندازن با پیچ و بولت ببندن به شاسی تمام بشه، چون این انعطاف رو لازم داره. همونطور که می‌بینید سیستم فنربندی این ماشین لوله، فنر لولم باید خیلی لاستیک جای بازی داشته باشه. کلی مطالعه کردیم، کلی تحقیق کردیم، اطلاعات به دست آوردیم و از اتاق قبلی این ماشین قسمت بارش کپی برداری کردیم تا تونستیم چیزی رو درست کنیم به اسم تورشن. یک لولاه که اجازه میده کف ماشین ثابت بمونه و شاسی زیرش بازی بکنه. این لولا از 3 قسمت وصل میشه به اتاق. 2 تا قسمتش لولای عمودی ان که تو طول ماشین نصب شده، یه قسمت اصلیش هم لولای افقیه که تو عرض ماشین نصب شده. بعد از اینکه شاسی رو درست کردیم، اومدیم روی این شاسی 4 تا قفل کانتینری نصب کردیم. این قفل‌های کانتینری اجازه اینو میدن که ما توی ایمن‌ترین حالت و راحت‌ترین حالت اتاق رو روی کفی نصب کنیم، یک نصب ایمنی. مثل تمام تریلیایی که می‌بینید 4 تا اینجوری میله رد شده، روی اونا کانتینر میاد و با قفل تمام میشه. همون 4 تا قفل هم داره. یه بخشیش وزن خود اتاقه، یه بخشیش هم این قفلا که نگه دارندش میشه. فضای زیر رو هم از نظر امنیتی که مثلا اگه یه ماشین کوچیک مثل پراید اومد بغل این ماشین، اگه تصادف کنه میپیچه میره زیر چرخ. واسه اینکه این اتفاق نیفته یا باید نرده میزدیم یا از این فضا استفاده میکنیم و باکس درست میکنیم. پس ما اومدیم 4 تا باکس دور ماشین طراحی کردیم که یکی از این باکس ها الان میدونم که قرار بشه آشپزخونه سیار، آشپزخونه صحرایی ما. یعنی بیرون ماشین یکی از جعبه ها رو باز میکنیم، یکیشو میکشیم بیرون، گاز و نمیدونم ظرفشوی کوچولو این چیزا میاد بیرون که بتونیم بیرون ماشین هم آشپزی بکنیم. دیگه نکته اصلی این بود که ما پمپ ترمز رو جهتش این شکلی بود برگردوندیم توی طول ماشین گذاشتیم که به باکسامون کاری نداشته باشه. کفی آماده شد و اتاق گذاشتیم روش. با توجه به اینکه ارتفاع اتاقمون 2 متر و 10 سانته و ارتفاع بلندترین نقطه کفی 1 متر و 50 سانت بود، یعنی رسیدیم به ارتفاع 3.60 که این موقعی که ماشین بارگیری بشه احتمالاً 10 سانت دیگه پایین میاد و میشه 3 متر و 50 سانت. به نظر من با اینکه 3 متر و 50 خیلی عدد بزرگیه، ولی باز از بیرون که نگاه میکنی اتاق خیلی بدقواره نشد. یعنی
با چشم سازگاره، یعنی خیلی گنده نشد. حالا فضایی که ما داریم 3 متر و 30 سانت طوله، 2 متر و 20 سانت عرضه و 2 متر و 10 سانت ارتفاعه. باید این فضا رو مدیریت بکنیم که اینو در آینده انجام بدیم. یه دونه موتور داریم، یه پمپ، 2 تا شیر دوقلو که اینا وصل میشن به جک هایی که قطر بیرونیش 8 سانتی متره و قطر داخلی 6 سانتی متره. طول جک 2 متره و 1 متر و 50 سانت باز میشه، یعنی دقیقاً میاد روی زمین قرار میگیره. به خاطر اینکه اون ضریب ایمنی بالا بره ما باید یه کفیایی درست کنیم که اینا پهن بشه و این کفی همیشه همراه ماشین باشه. و از نظر ایمنی درستش اینه که زمانی که اتاق از ماشین جدا شد، ماشین از زیرش رفت بیرون، سریع جک‌ها بیان پایین، چون جک هر چقدر بیشتر باز بشه امنیتش کمتر میشه، ممکن حتی یه باد یا یه ضربه بهشون آسیب بزنه و زمانی که جک کج بشه دیگه به درد نمیخوره. اگه این جک‌ها نبود برای جدا کردنش با جر ثقیل میتونستیم این کارو بکنیم، اصلا چیز پیچیده‌ای نیست، اما الان دیگه نیازی به جر ثقیل نداره. در نهایت مهمترین المان خاص این ماشین همین جک‌های هیدرولیکشن که نمیشه گفت اولیه، چون تو ماشین‌های نظامی این کار قبلا زیاد شده ولی حالا به این ظرافت نبوده، چون ماشین‌های نظامی باید خیلی قوی‌تر باشه. تا اینجای کار باکس‌ها آماده است، باکس‌ها امروز یا فردا نصب میشه. اتاق اصلی که تورشن داره نصب شده، رنگ شده، رنگ مشکی شده، ولی اتاق بالا رو قراره که رنگ خاکی یا نخودی بزنیم. اتاقمون محل سانروفش مشخص شده، 2 تا سانروف داریم، یه سانروف بزرگ وسط اتاق بالای سر نشیمنه، یه دونه هم سانروف 35x35 داریم که نقش چراغ و تهویه هوا رو داره که بالای حموم نصب میشه. این 2 تا که نصب بشن تقریبا اتاق تکمیل میشه. 3 تا قسمت پنجره داریم و یه دونه در. این 3 تا پنجره ابعادش مشخصن، ولی خب به خاطر قطری که داشتن مجبور شدن بچه‌های مهندسی یه سری سازه ها رو طراحی بکنن که این قطر کوتاه پنجره رو جبران بکنه و بتونیم راحت نصبشون کنیم. الان پنجره قرار بگیرن با 4 تا پیچ نصب میشه. در ماشین 2 تا قفل داره، یه قفل معمولی، یه قفل زبونه دار بلند که این زبونه میره بالای در رو میبنده و یه زبونه هم توی عرض در قرار میگیره. این به خاطر اینه که ما چون ارتفاع ماشین زیاده مجبور شدیم دستگیره رو پایین در بذاریم، دستگیره رو نمیشد بالا گذاشت، به خاطر همین مجبوریم 2 تا قفل داشته باشیم که زبونه ها رو کامل بگیریم. دیگه الباقی فقط الان مونده که ما یه دونه سپر عقب پورتابل باید درست کنیم، سپری که میاد پایین در زمانی که توی اتوبان میخوای بری و یه ماشین کوچولو از پشت اگر حواسش نبود، خدایی نکرده تصادف کرد به ما، زیر ماشین نره که این سپر زمانی که شما میخوای بری توی کوه و دشت و دمر و ممکنه به زاویه خروج ماشین، زاویه خروج چیه؟ زمانی که کله ماشین میره بالا این میشه زاویه ورود، جلوی ماشین چقدر از سپر تا لاستیک چقدر جا داره. زمانی که ماشین از همین سرپایینیه داره میاد پایین، فرض کنین زمینه میاد پایین، جلوش رد میشه، عقبش تو چه زاویه‌ای ممکنه عقب ترین حالت گیر بکنه؟ به این میگن زاویه خروج. واسه اینکه این زاویه خروجمون به خاطر اون سپر از بین نره، ما سپرمون رو پورتاب کردیم، یعنی 2 تا پین داره چسبیده به شاسی، اون پینا رو میکشیم، سپر جمع میشه بالا یا میره تو. و اتاق هم دارن قلابای بالاشه که اگر یه روزی جک‌ها خراب شد و نتونستی از جک‌ها استفاده بکنی، بتونی با جر ثقیل اینو بلند کنی بذاری تو. یا فرض کن مثلا 2 سبای دیگه برنامه پیش میاد، ما میتونیم ماشینمون رو با کشتی بفرستیم آفریقا، میریم توی بندر، اون جر ثقیلایی که کانتینر بلند میکنن میاد اتاق ماشین رو برمی‌داره میبره میذاره توی کشتی کانتینر، بعد خود ماشینمون هم چرخای جلوشو بادشو خالی میکنیمش توی کانتینر، اینم میره توی کانتینر دیگه، سوار کشتی میشن میرن آفریقا. ما میرم با پرواز میریم آفریقای جنوبی، کشتی و ماشین رو تحویل میگیریم و سوار میشیم قاره آفریقا. میگن اینا قابلیت‌های ماشینی که من در نظر گرفتم. ممکنه حتی هیچ وقت این اتفاق نیفته ما بخوایم سوار کشتیش بکنیم. اگر به تازگی به کانال یوتیوب ما مراجعه کردید، دکمه سابسکرایبی که اون پایین هست رو بزنید، یه زنگوله کوچولو هم پایینش هست اونو بزنید و لطفاً فیلم‌های ما رو به دوستان و عزیزان خودتون معرفی کنید. می‌دونید که هر چقدر فیلم‌های ما بیشتر دیده بشه ما بیشتر حال می‌کنیم، انگیزه بیشتری می‌گیریم برای درست کردن فیلم‌ها و خوشحال میشیم هر چیزی که اینجا یاد می‌گیریم رو از طریق همین فیلم‌ها به شما هم یاد بدیم.